خیلی از ما این روزها تو دنیای ابر شرکت‌های زندگی می‌کنیم که سبک زندگی ما رو تغییر دادن. یکی از اونها آمازونه. به راحتی و فقط با یک کلیک روی موبایل میشه توی آمازون از شیر مرغ تا جون آدمیزاد رو سفارش داد و دم خونه تحویل گرفت. با این حال این سبک زندگی ما رو از خیلی از لذت‌های روزمره هم محروم کرده. یکی از اونها پرسه زدن و کتاب خریدن توی کتابفروشی‌هاست. حالا فرانسه برای حمایت از کتابفروشی‌ها و محدود کردن آمازون برنامه جدید داره. پیام یزدان جو همکارم اینجا در استودیو با من همراه. پیام، این قانون جدید چیه؟ مخالفه و موافقاش چی میگن دقیقاً؟ این قانون جدید دو بخش داره. بخش اول این هست که کتاب فروشی هایی که به صورت آنلاین و اینترنتی کتاب رو میفروشن، شرکت های بزرگی مثل آمازون، باید دست کم یک مبلغی رو برای تحویل کالا در نظر بگیرن، چون اگر کالا رو به صورت رایگان تحویل بدن اون وقت کتاب فروشی ها متضرر میشن. بخش دوم این هست که کتاب هایی که تازه منتشر شده، این طور کتاب فروشی های اینترنتی نمیتونن تخفیف های خیلی زیادی بدن، چون اون هم باز هم به زیان کتاب فروشی ها تموم میشه. استدلالی که شرکت هایی مثل آمازون به عنوان مخالف این قانون میارن این هست که خب کاری که ما میکنیم، خدماتی که ما میدیم، باعث میشه که کتاب در نقاط مختلف کشور در دسترس باشه، در جاهایی که دسترسی به کتاب فروشی به سادگی میسر نیست. اما از طرف دیگه دولت، نماینده ها و کتاب فروش ها معتقد هستن که این یک رقابت ناسالم ایجاد شده، به ویژه از طرف آمازون، و این قانون کمک میکنه که کتاب فروشی ها بتونن سرپا بمونن و مشتری ها و فضای همیشگیشون رو داشته باشه. ولی پیام، چقدر جدیه دولت برای عملی کردن این طرح؟ اصلا دلیلش چیه؟ اگه کوتاه پاسخ بدیم. خب خیلی جدیه، تا این حد که مثلا در دوران همه‌گیری کرونا، وقتی که قرنطینه برقرار شد، در دوره‌ای که کتاب فروشی‌ها هم در ابتدا فعالیتی نداشتند، دولت هزینه ارسال کتاب رو تقبل کرد و به کتاب فروشی‌ها این هزینه رو پس می‌داد. و در مراحل بعدی کتاب فروشی ها جز مشاغل ضروری اعلام شدن و بنابراین تونستن دست کم در سال گذشته دست کم 70% درآمد میانگین سالانشون رو داشتن و دولت به نظر میسه خیلی جدی هست در زمینه حمایت از کتاب فروشی ها. ممنونم از همکارم پیام یزدان جو، اینجا در استودیو همراه من بودیم.